سلام، من نسیمم. به یه ویدیوی دیگه خوش اومدین. میگن اگه دنیا بهت لیمو داد تبدیلش کن به لیموناد. یعنی اگه یه مشکلی تو زندگی هست به یه کار مثبت تبدیلش کن. When life gives you lemons, make lemonade. حالا اگه دنیا بهتون آووکادوی رسیده داد چیکار باید بکنید؟ تو این ویدیو بهتون نشون میدم یه صبحانه لذیذ و خوشمزه. بیاین با هم درستش کنیم. مواد لازم: آووکادوی رسیده. این آووکادو دیگه زیادی از حد رسیده، رنگش عوض شده و سیاه شده ولی طعمش عالیه. لهش میکنید، بهش گوجه اضافه میکنید، نمک و فلفل اضافه میکنیم. من بهش کاهو اضافه کردم، یکم کاهو ریز برش زدم و بهش اضافه کردم. میتونید توی مواد اضافهش نکنید و بعداً روی ساندویچتون بریزید. یه دونه تخم مرغ پخته، بازم نمک و فلفل اضافه کردم بهش. من روی نون پنیر گذاشتم و گذاشتم توی مایکروویو که گرم بشه. اگه دوست دارین میتونید پنیر رو گرم نکنید و همونجوری سرد بذارید توی ساندویچتون. مواد رو وسط نون میذارید، نون رو کاملا رولش میکنید، بهش میگن رپ. یه رپ خوشگل درست میکنید و من برشش زدم و اینم نتیجه خوشمزه. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشین. درستش کنید، خیلی ساده است و خیلی هم خوشمزه. لذتش رو ببرید، نوش جونتون. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید و حتما به کانالم سابسکرایب کنید. هر چهارشنبه ساعت 8 شب اینجا منتظرتونم. خداحافظ.